چیکار کنیم؟ بگو به عقب بگو به عقب. چیه اینا چیه؟ بوش عقب یه بگیره. ولش کن ولش کن. چاقو بیار آقا. چاقو بگید چاقو بیار. آقا سری چاقو. چاقو. بیمه است؟ نه بیمه نیست هیچ کدوم؟ استاک مال کیه؟ استاک مال کیه؟ حاجی توی هوای خراب چه میای اینا حاجی؟ هوا خوب بودا. بده خدا برو در بیا کشتی دارم. وزیر الله چقدر وجود یخچاله وشو میدونی یخچاله تنیشه دیگه چی کنم